بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد و آله الطاهرین و بعد فإن مراسم المولى الوزیر الأعظم الصاحب الصدر الكبير المعظم العالم العادل المظفر المنصور المجاهد المرابط مؤيد الدين عضد الإسلام سيد وزراء الشرق والغرب أبي طالب محمد بن أحمد بن محمد العلقمي نصیر امیر المؤمنین. عرض کردیم که مراسم جمع مرسوم است و مرسوم فرمان است. اینجا میخواد بگه که ابن علقمی مرا دستور داد که کتاب را بنویسم. طبیعتاً وقتی کسی بزرگ است خودش رو فاعل نمیگذارن، یا حضورش رو و حضرتش رو و یا فرمانش رو فاعل میگذارن و به اون نسبت میدن فعل رو، که حتی فعلی هم به این شخص به حرمتی که دارد نسبت داده نشود. و این کلمه حضرت که ما در ابتدای نام بزرگان میگذاریم از این جهت مرسوم شده است که حضرت مولا یا مراسم مولا الوزیر الاعظم از صاحب الصدر الکبیر المعظم. مرابط هم که به معنی نگهبان است، یعنی افراد نظامی که در مرزها پاسبانی میکنند، مرزها رو، ثغور ممالک رو، بهشون میگن مرابط. حالا در مرزهاست یا در یک نقطه استراتژیکی مثل فرض کنید پلی یا دره‌ای، این رو مرابط بهش میگن. المجاهد المرابط جناب آقای ابن علقمی. ابن علقمی هم که وزیر مشهور مستعصم عباسی است، آخرین خلیفه عباسی، و این وزیر شیعی فرهنگ مدار کتاب‌های متعددی رو در مورد حمایت خودش قرار داده، از جمله این شرح ابن ابی‌الحدید را. ابن علقمی شرح حال در کتب تواریخ بسیار داره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه در زمانه حساسی وزارت داشت و متهم است به براندازی خلافت عباسی. یعنی میگن این شیعیان تونستن آخرش خلافت عباسی رو منقرض بکنند و از جا برکنند، به این صورت که یک وزیر شیعی در دستگاه خلافت عباسی است و از اون طرف هم یک وزیر شیعی دیگر خواجه نصیر طوسی است در جبهه مخالف، و اینها مثلا مکاتباتی کردند، هماهنگی هایی کردند. خواجه نصیر داره هولاکو رو ترغیب میکنه به اینکه با اینکه خب میدونیم که خلافت عباسی با این مغولان یه مقداری به خاطر ضعفی که داشت احتمالاً سر سازگاری گذاشته بود، هدایا میفرستاد، سفرا میفرستاد، منگوقان که مثلا تاجگذاری میکنه نمایندگان خلافت عباسی حضور دارن، هدایا میفرستن. میگن که خواجه نصیر بود که هولاکو رو ترغیب کرد به این که به بغداد حمله کنه. البته درگیری هم داشتن قبلش در اربیل و اون طرف ها که معمولا هم از دستگاه عباسی شکست خوردن، ولی این بار دیگه ضربه کاری رو زدن. هم خواجه نصیر اون طرف رو داره ترغیب میکنه به برکندن این دستگاه حکومت عباسیان، و هم این طرف ابن علقمی داره مهیا میکنه کار رو برای این سقوط. مثلا متهمش میکنن بر این که دستگاه نظامی خلافت عباسی رو تضعیف کرد و بسیاری از سرداران و سرلشکران و اینها رو اخراج کرد و اینجوری ضعیف کرد حکومت رو آماده کنه برای حمله. مثلا حدودا میگن مثلا 1/10 دستگاه نظامی عباسی ها براش موند بر اساس تلاش هایی که اینها رو ابن کثیر میگه و بقیه هم تکرار میکنن، سیوطی هم تکرار میکنه و مورخین اینها رو قبول ندارن، به خاطر اینکه دارن سخنانی میگن که شواهدی براش ارائه نمی کنن و صرفاً به نظر من یک سوء
برداشتی است از اینکه خب این دو تا وزیر شیعه در دو طرف این دستگاه هست، باید حتما یک دسیسه و توطئه‌ای شده باشد برای این براندازی و این داستان‌ها رو خب طبیعتاً می‌سازند. ابن فوتی تلخیص مجموع الآداب، اینها اصلا هیچ اشاره‌ای، خیلی از اینا خواجه رشیدالدین فضل الله، اینا هیچ اشاره‌ای به همچین چیزهایی در گزارش این ماوقع ندارند. لذا راجبش نوشته شده کتاب‌ها، مقالات، بحث‌ها در تبرئه خصوصاً ابن القمی در این داستان. خب کتاب تقدیم شده است به همین جناب ابن القمی و توضیح دادیم که اتفاقاً چندان هم نپایید عمر ابن القمی و عمر خود ابن ابوالحدید در بعد از فتح بغداد. اینها هم از دنیا رفتن در همون آشوب‌ها و قتل‌های خیلی گسترده‌ای که در بغداد صورت گرفت. بعدش اینها هم رفتن. یکی از اتهامات هم همینه که وقتی هولاکو به بغداد مسلط میشه، کسی رو که میگمارد بر بغداد این ابن القمی است. میگن همین نشون میده که همکاری بوده است که این پاداش را گرفته است. هرچند خب بعدش میدونیم که در همه بغداد و همه منطقه سواد تحت حکومت جوینی میره. یه گزارش هایی هم هست درباره همین حمایتی که حتی از کشته شدن ابن ابوالحدید میکنه ابن القمی، که الان متنشو ندارم، انشالله اگر یادم باشه دفعه بعد بیارم بخونم. علیکم السلام و رحمت الله. پس محمد ابن احمد ابن محمد العلقمی نصیر امیر المؤمنین یعنی همون مستعصم عباسی که پیش از اینها هم کشته شد. بغداد رو هولاکو محاصره کرد در ماه محرم، در 20 فکر میکنم دوم تا آخر محرم بغداد محاصره بود تا اینها تسلیم شدند و خود خلیفه به اردوگاه هولاکو رفت و کلیدها رو به دستش داد. فقط از هولاکو خواست که خون خودم ریخته نشود و میگن که هولاکو هم به قول خودش عمل کرد و او رو لای یک نمدی گذاشتن و خفه کردند، کشتن طوری که خونش ریخته نشود. این امیرالمؤمنین اینجا مستعصم است. اسبغ الله علیه من ملابس النعم اضفاها. سبغ الشیء یسبغ سبوغا، یعنی دنبال دار شد، کشیده شد روی زمین. لباسی که دنبالش روی زمین کشیده شود، گسترده شود، وسیع باشد، می شود سبوغ. و خب باب افعالش که متعدیش میکنه میشه اسبغ الله علیه من ملابس النعم اضفاها. ضفا یضفو هم به معنا کثره و این لباس اینجا یعنی اوسعها، یعنی لباس گسترده، یعنی نعمتهایش را، نعمتهای گسترده خیش را بر او بگستراند. و احله من مراقب السعادة و مراتب السیادة اشرفها و اعلاها. مراقب هم که جمع مرقبه است، یعنی زمین بلند نه زمین پست. و احله من مراقب السعادة و مراتب السیادة اشرفها و اعلاها. احله یعنی جای دهد، حل یعنی جای گرفتن. توی زیارت امام حسین علیه السلام میخونیم و علی الارواح التي حلت بفنائک، یعنی در دور تو جای گرفتن شهدایی که اونجا دفن هستن. و احله من مراقب السعادة و مراتب السیادة اشرفها و اعلاها. لما شرفت عبد دولته و ربیب نعمته بالاهتمام به شرح نهج البلاغه. شرفت فاعلش همون مراسمی است که اول خوندیم، یعنی چند سطر قبل که میاد فإن مراسم المولا آمده لما شرفت، یعنی شرفت هذه المراسم، فرمان ایشان این شرف رو به این بنده داد. شرفت عبد دولته و ربیب نعمته بالاهتمام به شرح نهج البلاغه، به او این شرف را داد که به شرح نهج البلاغه اهتمام کند. علی صاحبه افضل الصلوات و لذکره اطیب التحیات
بادر الی ذلك مبادرة من بعثه من قبل عزم، یعنی بدان مبادرت ورزید، بدان پرداختن کسی که پیش از آن نیز عزمی او را انگیخته بود به شرح این کتاب. ثم حمله امر جزم، پس من میخواستم این کار بکنم، حالا که یک امر قاطعی آمده است دیگه مرا بر این کار تحمیل کرده است. و شرع فیه بادی الرأی شروع مختصر و علی ذکر الغریب والمعنا مقتصر. خب آغاز کرده به شرح فی بادی الرأی، یعنی من غیر تفکر، من غیر رویت، بدون اینکه حالا بشینه نقشه بکشه. شروع کسی که به اختصار میپردازد و علی ذکر الغریب والمعنا مقتصر، برای ذکر غریب و معنای مقصود عبارات به اقتصار میپردازد. ثم تعقب الفکر فرأى ان هذه النغبة لا تشفی عواما ولا تزید الحائم الا حیاما. سپس فکر را دنبال کردید، نه اینجوری نمیشه، با این اختصار کار در نمیاد. فرأى ان هذه النغبة، اینجا پاورقی زده مصحح که نغبه الجرعة من الماء، این نغبه تشنه را سیراب نمی کند. شفا قلیله، یعنی شفا یشفی، یعنی روا عطشه، یعنی او را تشنگیش رو برطرف کرد، سیراب کرد. فعل مشهورش در عربی رواست دیگه، برای همین بحث میشه که این روا به معنای روایت و نقل قول این اصالت نداره به این معنا. اصل این کلمه به معنای سیرابی است. هنوز هم عرب ها، یعنی تو همین شهرهای عربی عراق و اینها، به همین معنا به کار میبرن، میگن هذا یروی، یعنی سیراب میکنه، خیلی شربت مثلا خوبیه. و حالا آقای دکتر شفیعی میفرمایند که اساساً روایت یک کلمه فارسی است به معنای نقل قول، و روایت که نه راوی، در حقیقت راوی به معنای نقاله، کسی که قصه تعریف میکنه، و این وارد عربی شده و بعد ازش کلمات دیگه تصریف شده است. نمیدونم. فرأى ان هذه النغبة لا تشفی عواما، تشنه ای را سیراب نمی کند. عوام تشنه است، تشنه آب، تشنه شدید، کسی که جگرش داغه. ولا تزید الحائم الا حیاما، حائم هم به معنای تشنه است. حائم طالب است، حام یحوم یعنی طلب یطلبه، ولی حائم به تشنه میگن که طالب آب است، و حیام هم که همون تشنگی است. این جگرسوزیش رو سیراب نمیکنه، ازش خلاص نمیشه با این جرعه کوچکی که من نوشتم، این شرح مختصری که من نوشتم. ابن رومی شاعر عرب یک قصیده طولانی داره، راح شیبی علی مثل الثغامی، ثغام که یک گیاهی است، و غدا عاذلی الد الخصامی کالذی زاده السقاط عن الماء ولم یشف ما به من عوامی، که مصدر همین کلمه است که الان خوندیم، ازش عوام رو اینجا داشتیم. تو همون قصیده میگه خلعتنی الخطوب عن شرع الله فاصبحت حائما فی الحیام. باز الحائما فی الحیام هم همینجا تو این شعر ابن رومی اینجا آمده، حائم و حیام. فتنکب ذلك المسلک، تنکب یعنی اعرض عنه، تجنبه، مال عنه، رهاش کرد، اعراض کرد، روی گرداند. فتنکب ذلك المسلک، ذلك المسلک یعنی اون اختصار را بیخیال شد، و رفض ذلك المنهج و بسط القول فی شرحه بسطا، و مبسوط نوشت در شرح خودش. اشتمل علی الغریب والمعانی و علم البیان و ما عصاه یشتبه و یشکل من الاعراب و التصریف.
دیگه همه جا به آنچه که غریب است، به آنچه که در معانی و بیان هست و آنچه که ممکن است اشتباه شود، اشکال شود، اعرابش، تصریفش، اینها همش پرداختیم. و اورد فی کل موضع ما یطابقه من النظائر والاشباه نثرا و نظما، و وارد کرد، نوشت، آورد در کتابش در هر موضعی آنچه که مطابق اون عبارت نهج البلاغه باشد، نظیری باشد، شبیهی باشد، آورده است، چه به نثر و چه به نظم. تو مجلس قبلم گفتیم که به حالت کشکولی پیدا کرده خیلی جاها از اشعاری که در همین معنا میاره، از عبارات بزرگان و حکما که میاره. و ذکر ما یتضمنه من السیر والوقائع والاحداث فصلا فصلا، و اینم که دیگه محتوای غالب شرح ابن ابی‌الحدید است، آنچه که در سیر و وقایع و احداث هست، یعنی تاریخ. و اشار الى ما ينطوي عليه من دقائق علم التوحید والعدل اشارة خفیفه، آنچه که از دقایق کلامی در این متن هست هم آمدیم چکار کردیم؟ بهش اشاره کردیم، اشاره‌ای خفیف، اشاره‌ای مجمل و کوتاه. و اشار الی ما ینطوی یعنی یشتمل علیه من دقائق علم التوحید والعدل، علم التوحید و عدل یعنی همون علم کلامی که ما میگیم، اشارة خفیفه. این آقا معتزلی است دیگه. ولوح الى ما یستدعی الشرح ذکره من الانساب والامثال والنکت تلویحات لطیفه، یعنی باز اشاره کرد، تلویح کرد به آنچه که شرح ذکر آن را استدعا می کند، می طلبد که این رو هم اشاره بکنیم. من بیانی است، از اگر نسبی است، اگر مثلی است، اگر نکته است، تلویحات لطیفی هم آورده ایم. و رصعه من المواعظ الزهدیه والزواجر الدینیه والحکم النفسیه والآداب الخلقیه المناسبه لفقره والمشاکله لدرره. ترصیع کرده است یعنی جواهر نشان کرده است متن خود را از مواعظ زهدی و زواجرم که نواهی است، نواهی دینی و حکم نفسی و آداب خلقی مناسب بر فقرات متن نهج البلاغه، یعنی فقره و فقره که ظاهرا هر دو صورتش صحیحه، می شود جمعش فقر یا فقرات. یه غلط شایعی ما الان توی گفتارمون داریم، میگیم این فقره نداریم، یا باید بگید فقره یا باید بگید فقره. فقره رو به قیاس فقرات داریم استفاده میکنیم، جمعش فقرات است. لفقره والمشاکلة لدرره، به این گوهرهای نهج البلاغه مشاکل است، یعنی مطابق است، یعنی موافق است، شبیه است، مانند است. شاکل، مثلا شاکل اباهو یعنی مثل پدرش رفتار کرد، شاکل اباهو فی سلوکه مثلا. والمنتظمة مع معانی، با معانی نهج البلاغه هم انتظام و ارتباط داره. فی سمط یعنی در یک سینه ریز، گفتیم ورصعه دیگه، جواهر نشان کرد. جواهر نشان کرد در چی؟ در یک سمطی. سمط یعنی سینه ریز، یعنی گردن بندی که یه نخیست توش مهره هایی یا جواهرات سفته ای ردیف شده باشن، بهش میگن سمط. این شرح میشه سینه ریزی که جواهرات مرتب و منتظم و متشاکلی در کنار هم در آن نشسته اند. والمتسقة مع جواهره فی لط، متسقه هم باز به معنای منتظم است. المتسقه ای المنتظمه، مع جواهره فی لط، لطم یعنی گردن بند،
بما یهزأ بشنوف النضار و یخجل قطع الروض غب القطار. ببخشید که این مجلس اختصاصاً همش مشغول این عبارت پردازی های مؤلف هستیم. طبیعت کتب قدما این است که خطبه ها رو خیلی ادبی میسازند و عبارت پردازی میکنند و سخن آگاهی میکنند و جناس میارند و چه میدونم قوافی میچینن، سجع بگن. لذا امروز بیشتر درگیر اینها هستیم. بعد که مقداری وارد محتوا میشه دیگه این عبارت پردازی ها طبیعتا تموم میشه. ما درگیر کلمات نخواهیم بود. این جلسه، این مجلس به نظرم یه مقداری ملال آور باشه از این جهت. خب بما یهزأ بشنوف النضار، یعنی این سمقی که من میارم، این لطی که من میارم، این گردنبند و سینه ریز جواهر نشانی که من درست کردم، یهزأ بشنوف النضار. شنوف یعنی گوشوار، گوشواره‌ای که حالا من تو لغت نگاه کردم اینو، الان یه چیزی پرسینگ میگن، چی میگن بالای گوش میزنن، اینجوری توضیح دادن لغتنامه‌های قدیم عرب که گوشواره‌ای در بالای گوش، نه پایین گوش، نمیدونم بهشون میگن شنوف. در حقیقت شنف است که جمعش میشه شنوف، مثل فلس و فلوس. دیدم نوشته الشنف القرط الاعلا، گوشواره بالاتر. نضار هم که طلای خالص است، زر ناب. پس گوشوارهای طلای خالص که هست، این سینه ریز ما، این جواهرات ما، یهزأ بهی یعنی دیگه یسخر بهی. و یخجل قطع الروض غب القطار. غب یعنی چی؟ غب یعنی بعد. غب الشیء عاقبته، آخره. بنابراین شما میتونید بگید بعد القطار، میتونید بگید غب القطار. قطار که میدونید که همیشه به معنای چی بود؟ به معنای یک ردیف پشت سر هم شتر که مثلا میرن، یک قطار شتر ما میگیم پشت سر هم، که الان هم واگن هایی که پشت سر هم چیده میشن بازم بهش میگیم قطار. درست؟ میگه مثلا شاعر میگه در میان این قطارم روز و شب مولوی میگه. یه دوستی ما داشتیم، این دانشجو بود، بیکار بود تهران، بعد آخرش تو راه آهن چیز شد، مشغول کار شدی، با تلفنی داشتیم ازش میپرسیدیم که خب چه کار میکنی؟ گفت در میان این قطارم روز و شب، همش دیگه. اما قطار اینجا جمع قطر است، قطر به معنای باران. لذا اینجا داره میگه که شرمنده میکند یخجل قطع الروض. روض یعنی سبززاران، سبززاران را بعد از مثلا باریدنهای باران شرمنده میکنن. خب سبززار وقتی باران ببارد خیلی رونق میگیره و خرم میشه. سبززار خرم را هم در زیبایی شرمنده میکند. نه خیلی باریک بینیه، نمیدونم، شاید نه، فکر میکنم همون خرمی بعد از باران توی سبززاران مد نظره. بما یهزأ بشنوف النضار و یخجل قطع الروض الغب القطار و اوضح ما یومع الیه من المسائل الفقهیه. خب آنچه که از مسائل فقهی به آن ایماء و اشاره می کند، یومع چه می کند؟ توضیح می دهد. و اوضح ما یومع الیه من المسائل الفقهیه، توضیح داده. و برهن علی ان کثیرا من فصوله داخل فی باب المعجزات المحمدیه لاشتمالها على الاخبار الغیبیه و خروجها عن وسع الطبیعه البشریه. اینها هم براتون استدلال کردیم که این بسیاری از فصولی که در این کتاب هست داخل در باب معجزات هست. چرا؟ چون توش اخبار به غیب هست. چندین خطبه داریم که
اخبار به غیب داره توش و اتفاقا محل بحث هم شده. حتی خود ابن ابوالحدید هم اینجا آراء مخالفین رو میاره که امیرالمومنین که مثلا از لشکر شام خبر میده، یه نگاهی به آسمان میکنه و خبر میده. خب بعضیا گفتن نه این مثلا حالا یه مثلا فیلمی بازی میکنه امیرالمومنین. اینا متعرض شده ابن ابوالحدید توی شرح، به جاهاش انشالله برسیم. ولی خب در چندین جا ما اخبار به غیب داریم در نهج البلاغه. یعنی حتی میشه چنان که بخواید انتخاب موضوعی بکنید از نهج البلاغه که مثلا خطبی که در مواعظ و زهد هستند، خطبی که در مثلا مسائل تاریخی میپردازن، اگر مثلا خطبی که مربوط به جنگ جمل است، خطبی که مربوط به شام است، خطبی که نمیدونم چی، میتونید یک حتی بابی باز کنید خطبی که توش اخبار به مغیبات هست. خب لاشتمالها على الاخبار الغیبیة و خروجها عن وسع الطبیعة البشریة و بین من مقامات العارفین التي یرمز الیها فی کلامه. یرمز هم که میدونید یعنی یشیرو. خود رمز به معنای چیز میاد دیگه، معنی چشمک میاد. رمزت المرأة یعنی رمزت هم، یعنی بهش چشمک زد، به معنای یه اشاره است. التي یرمز الیها فی کلامه ما لا یعقله الا العالمون. چیزهایی که در از مقامات عارفین امیرالمؤمنین بیان می کند، بیانی رمزگونه و اشاره‌وار، ما اینها رو چکار کردیم؟ مبین کردیم، آشکار کردیم. چیزهایی که لا یعقله الا العالمون ولا یدرکه الا الروحانیون المقربون. و کشف، یعنی این مؤلف یعنی بنده، کشف عن مقاصده علیه السلام فی لفظة یرسلها و معضلة یکنی عنها. و مقصود امیرالمؤمنین علیه السلام رو ما برای شما آشکار میکنیم، کشف میکنیم در لفظی که آن را بر لب آورده است، بر زبان آورده است. یرسلها، یرسلها یعنی اون چیزی که در دلت داری به زبان بیاری. و معضلة یکنی عنها. معضله که میدونید یعنی راه باریک و سخت، یک گردنه صعب العبور بهش میگن معضله. و به همین مشابهت به مسئله مشکل که حلش سخت باشه میگن معضله و در ادبیات ما هست. نمیدونم ولی خیلی عادیه اگر از الفاظ ابن ابوالحدید باشه. اساساً این کلمات دعایی، عبارات دعایی در نسخه های خطی در متون کهن به راحتی نمیشه فهمید که کدومش چقدر اصالت داره، سخته. به خاطر اینکه کاتب ها همیشه خیلی راحت با مسامحه در اینها تصرف میکردند. اخیراً دوست ما آقای سید محمد حسین حکیم خدا حفظش کنه یک مقاله ای رو نوشتن مفصل، خیلی هم سرش زحمت کشید برای نشان دادن علیه السلام هایی که در نهج البلاغه تبدیل به رضی الله عنه شده، چه نسخه هایی، کجا، در چه زمانی اینها، و نتیجه گرفته این اتفاق توی قرن 7 یک باره میفته که اهل سنت رغبت میکنن خیلی به نهج البلاغه و نسخه های رضی الله عنه توش زیاد میشه. به راحتی نمیشه فهمید این رو، ولی خب ابن ابوالحدید نمیدونم احتمالاً علیه السلام دیگه با اون اسمی از امام الان مستقیم نبرده که ما می‌خوایم انگیزه قائل باشیم که نه، بالاخره مرجع زمین پیداست دیگه، چه فرق میکنه وقتی که امیرالمومنین باشه کاتب با هر رأیی که داره عوضش میکنه. اگر رضی الله عنه علیه السلامش میکنه، اگر علیه السلام رضی الله عنهش میکنه. اینها یه مقاله‌ای داره آقای شفیعی توی نامه بهارستان چاپ شده، اسمش هست نقش ایدئولوژیک نسخه بدلها. در جاهایی که کاتب بنابر انگیزه های اعتقادی خودش میاد و برای ما نسخه بدلهایی میسازه در حقیقت.
و غامضة یعرض بها. غامضه هم که یعنی پوشیده است، یه پوشیده ای که یعرض بها، عرض یعرض تعریضا، تعریض به مقابل تصریح هست دیگه. و خفایا یجمجم بذکرها، و باز همون معناست، پوشیدگی هایی که، پوشیده هایی که اونها رو بیان نمی کند، آشکار نمی کند. و هنات، هنات معنی کلمات به معنی داهیه هم هست، یعنی مصیبت، امری که امر منکر عظیم، یه امری که بده و خیلی برات سخته، این بهش میگن. و هنات تجیش فی صدره، در دل امیرالمؤمنین فوران میکرد. تجیشو یعنی میجوشید. و به جیش هم که سپاه هست میگن جیش از همین ماده است، به خاطر اینکه خلقی هستند که میجوشند و پیش میآیند. تجیشو فکر میکنم به ادغارم که بچه ها میگن جیش، از همین فورانش باشه. و تجیش فی صدره فینفث بها نفثة المصدور. اون دواهی و مصائبی که در قلب امیرالمؤمنین می جوشید و خب میدونید خیلیاش طبیعتاً بیان نمی شد دیگه، نفثة المصدوری بود. مصدور یعنی کسی که مشکل ریوی دارد، صدرش سینه‌اش مشکل داره، سل داره، چی داره، بهش میگن مصدور. نفثه هم چیزیست که از دهان بیرون پرت میشه. نفثة المصدور میگن اون سرفه است، اون خلطی است که یک بیمار ریوی از دهانش میفته و احساس راحتی توی گلوش میکنه. نفثة المصدوره. اون گفته است که شما تو دلتون پنهان کردید و میگید، از دهانتون در میاد و سبک میشید. در حقیقت نفثة المصدوره. یه شعری داره یکی از مریدان امیرالمؤمنین، عرفی شیرازی است، از شاعران سبک هندی که در هندوستان بود، میگه چون زخم تازه دوخته از خون لبالبم، چون زخم تازه دوخته از خون لبالبم، ای وای اگر به شکوه شود آشنا لبم. 100 بار لب گشودم و بیرون نریختم، خونی که موج میزند از سینه تا لبم. همینه. تجیش فی صدره فینفث بها نفثة المصدور. چرا میگم از مریدان امیرالمؤمنین؟ چون یه بیتی داره این عرفی، میگه که به کاوش مژه از گور تا نجف بروم، اگر به هند به خاکم کنند یا به تتار. یعنی اگه منو تو هند دفن کنن، به کاوش مژه، یعنی با مژه هام توی قبرم اینقدر این خاکا رو یواش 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 پس میزنم تا برسم به نجف. به کاوش مژه از گور تا نجف بروم، اگر به هند به خاکم کنند یا به تتار. که اتفاقا بعد از فوتش که تو هند دفنش میکنن، نمیدونم چقدر سال بعدش، ماده تاریخی هم داره، استخوناشو در میارن و میبرن در نجف دفن میکنن. الان توی این ایوان طلای نجف، این شاهکار هنری زیبایی که الان همچنان هست، اگر که وقتی که شما میخواین وارد به اون رواق بشید، وارد حرم بشید، این در ایوان طلا دو طرفش اگر نگاه کنید قصیده عرفی شیرازی در مدح امیرالمؤمنین نوشته شده به نص تعلیق. هر دو طرف ابیاتش زیاده، ابیات زیادی. این طرف نه، شعر ترکی اون کتیبه‌ایه که نوار بالاست و رنگ چیز داره، لاجوردی داره. این اصلا خیلی دیده نمیشه، این که من میگم، چون اصلا رنگ نداره، همون طلاییه، فقط برجستگی نص تعلیق داره و ابیات خیلی زیادی هم هست هر دو طرفه. فارسی. تجیش فی صدره فینفث بها نفثة المصدور، یعنی اظهار شکوا میکند، بث شکوا میکند. و مرمضات مؤلمات یشکوها فیستریح بشکواها استراحة المکروب. مرمضات یعنی چیزایی که اذیت میکنن. ارمضه یعنی اشتد علیه، مثلا
ارمض الحر القوم، گرما بر مثلا اینها چی کرد؟ آزارشون داد، شدید شد برشون. مرمغات اون شدائد در حقیقت. معلمات هم که آزاردهنده است. یشکوها، لب به شکایت باز میکنه به این مشکلات. فیستریح بشکواها، با این شکایت دلش آروم میگیره. استراحت المکروب، مکروب هم که همون محمومه در حقیقت. فخرج هذا الكتاب كتابا كاملا في فنه واحدا بين ابناء جنسه. خیلی کتاب خوبی در آمد. ممتعا بمحاسنه، جلیلة فوائده، شریفة مقاصده، عظیما شأنه، عالیة منزلته ومكانه، ولا عجب ان يتقرب بسید الكتب الى سید الملوک. خب خیلی تعریف و تمجید قشنگیه. عجیب نیست که بخوایم با یک کتاب خیلی حسابی سید کتب به سید ملوک تقرب حاصل کنیم. هم داره مخاطبش رو که در حقیقت وزیر است، ابن علقمی است، رو داره مدح میکنه، هم کتاب خودش رو. و به جامع الفضائل الى جامع المناقب، به وسیله جامع فضائل که کتاب من باشد به جامع مناقب که جناب ابن علقمی باشد نزدیک شویم. و به واحد العصر الى اوحد الدهر، فالاشیاء بامثالها الیاق و الى اشکالها اقرب، هر چیزی به شبیه خودش نزدیک میشه. و شبه الشیء الیه منجذب و نحوه دان و مقترب، و به سمت شبیه خودش می رود. ولم یشرح هذا الكتاب قبلی فيما اعلمه الا واحد، فقط یک نفر قبل از من این کتاب را شرح کرده است، که البته اینجا اشتباهه، من دیگه توضیحاتشو نمیدم چون جناب اخوی توی درس‌های نحو البلاغه گفتن. مرحوم پدر ما یک پژوهش مفصلی کردن در مورد ترتیب شروح اولیه نهج البلاغه و خب این کاملا اشتباهه. حتی قطب راوندی رو هم که این میاره اشتباهه. ولم يشرح هذا الكتاب قبلي فيما أعلمه إلا واحد وهو سعيد بن هبة الله بن الحسن الفقيه المعروف بالقطب الراوندی. از همین راوند کاشان. قطب راوندی هم اخوی توضیح دادن، دیگه اطاله نمیدیم. شخصیت بسیار مشهوری است و در قم هم در حرم حضرت معصومه سلام الله علیها مدفون. و کان من فقهاء الامامیه، از فقهای ما بود، مایی که من میگم نه او. ولم یکن من رجال هذا الكتاب، مرد این کتاب نبود که همچین شرحی بنویسه. لاقتصاره مدت عمره على الاشتغال بعلم الفقه وحده، و اینکه همه عمرشو به علم فقه منشغل کرد. و انا للفقيه ان يشرح هذه الفنون المتنوعة و یخوض فی هذه العلوم المتشعبه. فقیه کجا میتونه این فنون متنوع رو شرح کنه و خوض کند در این علوم متشعب؟ چجوری ترجمهش کنیم؟ آره، در شاخه های مختلف علوم. لا جرم ان شرحه لا یخفى حاله علی الذکی، اگر که تیزهوشی باشد میفهمد که شرحش چجوریه. و جر الوادی فطم علی القری، اینم یک مسئله است. جناب محمد ابوالفضل ابراهیم در پاورقی آورده است، میگه قال المیدانی فی شرحه ای جرى سیل الوادی فطم ای دفن، یقال طم السیل رکیه ای دفنها. یعنی چی؟ یعنی آمده سیلی مجرای آب باغها رو چکار کرده؟ خراب کرده، همه رو دفن کرده، همه رو هموار کرده رفته. این شرحی که من نوشتم همینجور منسوخ کرد شرح قطب راوندی را. اون یه آبراهی بود در کشتزاری در باغی و من سیلی بودم که اومدم اونو منسوخ کردم و رفت. وقد تعرضت فی هذا الشرح لمناقضته، در این شرح هم من به مناقضه ایشان متعرض شده ام، پرداخته ام. مناقضه یعنی هم مخالفت، یعنی
رأیش بیاری و نقیضش رو بگی، نقضش کنی و مخالفش رو بگی. فی مواضع یسیره، در چند مورد اندک. اقتضت الحال ذکرها، حال اقتضا می کرد، می طلبید که بگویم، وگرنه خیلی هم باش کاری نداشتم. اینجام تقریبا درست نمیگه، در خیلی جاها باش کار داره و خیلی جاها هم ازش استفاده هم کرده. و اعرضت عن کثیر مما قاله، و روی گرداندم از بسیاری از آن چه گفته بود. اذ لم ار فی ذکرهی و نقضهی کبیر فائده، من نیومدم با او بحث بکنم، فایده زیادی ندارد که بخوام نقض او کنم. و انا قبل ان اشرع فی الشرح اذکر اقوال اصحابنا رحمهم الله فی الامامه، من قبل از که شرح شروع کنم چند تا چیز میخوام بگم. یاد میکنم از اقوال اصحاب ما، یعنی معتزله، در امامت. فی الامامه و التفضیل والبغاة والخوارج، و متبع ذلك بذکر نسب امیر المؤمنین علیه السلام. بعد از اون نسب رو میگم. و لمع یسیرة من فضائله، ثم اثلث یا اثلث، هر دوش میشه خوند، یعنی یه سومینی می آورم. به ذکر نسب رضی ابی الحسن محمد بن الحسین الموسوی رحمه الله و بعض خصائصه و مناقبه، ثم اشرع في شرح خطبة نهج البلاغة التي هي من كلام الرضي ابی الحسن رحمه الله. بعدش هم که اول باید چی بگیم قبل از ورود به خطبه های امیرالمومنین؟ مقدمه خود شریف رضی بر نهج البلاغه که مقدمه کوتاهی است. فاذا انتهيت من ذلك كله ابتدأت بعون الله وتوفيقه في شرح كلام امیر المؤمنین علیه السلام شیئا فشیئا. اینا که تموم شد انشاءالله اینها رو شروع میکنیم. و من الله سبحانه استمد المعونه و استدر اسباب العصمة و استمیح غمائم الرحمه. استدر به معنی استدراج دیگه، نوشیدنه، دوشیدنه، یعنی شیر خواستن، طلب یک منفعتی. استدر اسباب العصمه یعنی طلب میکنم از خداوند و من الله سبحانه کمک میخواهم. استمد المعونه و استدر اسباب العصمه، اسباب دوری از خطا رو هم از خداوند میطلبم. و استمیح غمائم الرحمه، استمیح هم مثل استدراره، استماح هم یعنی سؤال عطا، درخواست یک عطایی. استمیح و استدر به یه معناست. غمائم هم که جمع غمام است یعنی سحابه، یعنی ابر. و استمیح غمائم الرحمه و امتری باز به همین معناست، به معنای استدر. امتر اللبن یعنی شیر خواست. اخلاف البرکه، برکه یعنی سعادت. و امتری اخلاف جمع خلف است، خلف به معنای نوک پستان شتر است. و امتری اخلاف البرکه، میخوام طلب کنم شیر بگیرم. امتر گفتیم امتر اللبن دیگه، یعنی شیر دوشید. اخلاف برکه را که سعادت است. و اشیم بارق النماء و الزیاده، بارق تکرار شد در مجلس قبلم داشتیم، یعنی ابری که چی داشته باشه؟ برق داشته باشه در آسمان. خب برقی می جهد و رعدی به صدا می آید و بارانی می بارد. اشیمو یعنی شام السحاب، شام السحاب یعنی چشمش به ابره، منتظر بارونیه. کاری که کشتکاران میکنن، نگاهشون به آسمونه، اگه بارون بزنه، اگه بارون بزنه. این اشیمو بارق النماء و زیاده، من اون ابر بارانزای زیادت را چشم به راهم خلاصه. فما المرجو الا فضله ولا المأمول الا طوله ولا الوثوق الا برحمته ولا السكون الا الى رأفته، که خداوند است. ربنا علیک توکلنا و الیک انبنا و الیک المصیر.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.